بخیر. امروز 16 دسامبر 26 آذر ماه دوشنبه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به طلا و ایندکس دلار ببینیم بازار چه هدفی میتونه این هفته داشته باشه، چه جهتی میتونیم ببینیم توی بازار. قبلش من برم اخبار فارکس رو یه تحلیلی واسهتون انجام بدم. اخبار امروز ما روی فارکس زیاد داریم، چه اخبار روی NZD، آیودی، جی بی پی، ببخشید یوان چین، بعدش ین ژاپن، CHF یورو و اخباری که مهمتره و واسه ما اهمیت بالاتری داره میشه اخبار حالا حوزه اروپا و پوند انگلیس و دلار آمریکا. شاخص پی پی آی سوئیس CHF و ما عدد قبلیش -3 بوده، فورکستش 2 و تا 32 ثانیه 30 ثانیه دیگه هم که تاثیر شما میتونید ببینید. اگه افزایش پیدا کنه پی پی آی نشون دهنده افزایش تورم، داده‌های بالاتر فرانک تقویت میکنه و فشار فروش روی دلار ایجاد میکنه که خب این میتونه دلار رو ضعیف‌تر کنه، اما تاثیرش همونطور که تو تحلیل قبلی بهتون گفتم محدود میشه، پس خیلی نباید انتظار داشت. صبر میکنیم ببینیم فورکستش اکچوالش چی میشه، بیشتر میشه یا کمتر. حالا تا زمانی که بیاد من برم بقیه‌اش هم تحلیل بگیرم واسهتون. تا بعدش کمتر شد، -6 شد. خب ما گفتیم که من همین الان گفتم که افزایش پی پی آی نشون دهنده افزایش تورمه که اگه داداش بالاتر باشه فرانک رو تقویت میکنه. خب اینجا فرانک ضعیف‌تر شد، پس ما دلار رو قوی‌تر میتونیم ببینیم. بعدش اخبار بعدی که داریم روی اروپا، سخنرانی رئیس بانک مرکزی اروپا داریم. تاثیر سخنرانی آقای لاگارد ممکنه که نوسانی یا روی یورو داشته باشه. حالا یورو یو اس دی میتونه یه تاثیراتی داشته باشیم، متقابلا یه تاثیری هم روی طلا خوب قاعدتا باید ایجاد کنه. هر اشاره‌ای که به سیاست انقباضی بشه یورو رو تقویت میکنه، دلار رو تضعیف، که برای طلا سودی میشه. بعد شاخص پی ام آی اروپا و آلمان رو داریم که قبلی 43 بوده، پیش بینی 43.1. خدمات آلمان پی ام آیش هم داریم که قبلی 49.3 بوده، پیش بینی 49.5. تأثیری که داره واسه ما به همون حالا یه پیش بینی که میتونه بده اینه که اگه پیش بینی یورو رو پیش بینی بهتر باشه، یورو رو تقویت میکنه و فشار کاهشی روی دلار میذاره که باز هم برای طلا مثبته. پس ما دو جا اگه پیش بینی درست باشه واسه طلا مثبت میشه. یه جا به خاطر فرانک سوئیس باعث شد که طلا ضعیف بشه و دلار سودی بشه. پس دو جا به نفع طلا، یه جا به نفع دلار، 2-1 فعلا. تا من یه پیش بینی کلی هم واسهتون میگیرم. آمار مسکن کانادا رو داریم که داده قبلیش 240.8 بوده و پیش بینیش 246 بوده. تأثیری که میتونه داشته باشه، خب قاعدتا اگه این داده قوی تر باشه میتونه دلار کانادا تقویت کنه. تاثیرش روی طلا غیر مستقیمه و تاثیر آنچنانی هم معمولا نداشته آمار مسکن کانادا روی طلا. بعدش داده های آمریکا رو داریم. پی ام آی تولید نیویورک رو داریم، قبلی 31.20 بوده، پیش بینیش شد 4. تغییر زیادی کرده، ولی این تغییر به خاطر حالا اخبار، به خاطر این اتفاقاتی که حول این جریانات داره میچرخه و خیلی مثلا چیزه، به نظر من تاثیر آنچنانی نده. کوتاه مدت روی چارت امروز نوسان به شدت زیاد داریم، کوتاه مدت نوسان به شدت زیاد داریم، ولی کلیاتش به نظر من تاثیر کوتاه مدت نه بلند مدت. خب تاثیرش که میتونه داشته باشه، چون افت قابل توجهی توی پیش بینی داره به ما نشون میده، وضعیت بخش تولیدی قاعدتا ضعیف میکنه که این داده منفیه واسه دلاره که اگه دلار رو تضعیف کنه طلا رو تقویت کنه، چون خیلی تغییر کرده. تاثیر به سزایی میتونه داشته باشه واسمون. بعدیش هم که میریم واسه گزارش پی ام آی تولید و خدمات آمریکا که 49.7 قبلیش بوده، پیش بینیش هم 49.4. بعد بخش خدمات پی ام آی هم داریم که 56.1 بوده قبلیش، پیش بینیش هم 50.7 که کمتر شدن، یعنی جفتشون کمتر شدن. خب اون کمتر مثبت، این کمتر منفیه. و اگه این داده ها کمتر از پیش بینی باشن که داریم میبینیم احتمالاً تضعیف دلار ما ببینیم و افزایش قیمت طلا. پس کلیات امروز جنبندی تاثیرات کلیشو بخوایم داشته باشیم، اخبار اروپا آلمان داداش مثبت بود، دلار رو تضعیف میکنه، طلا رو سودی. داده‌های پی ام آی آمریکا پیش بینی افت داده های فشار نزولی ها داشتیم میدیدیم، دلار رو سودی، روی طلا حرکت موج منفی میاره یک کوچولو. بخش اشتباه گفتم، روی دلار نزولی و روی طلا سعودی. ما پی ام آی داشتیم میگفتیم که روی طلا سعودیه. اخبار CHF بود. و سخنرانی رئیس بانک مرکزی اروپا داریم که اگه اشاره کنه به سیاست انقباضی، دلار رو ضعیف میکنه و طلا رو تقویت. جهت کلی بازار هم بخوایم در
جریان باشیم، ببینیم مثلا نسبت به اخبار چجوریه. با توجه به پیش بینی ها، داده های پی ام آی یا سخنرانی حالا بانک مرکزی اروپا، دلار احتمالاً امروز ضعیف‌تر باشه و طلا توی شرایط صعودی قرار بگیره، به شرط اینکه حالا پیش بینی ها چیز باشه. در صورت اینکه حالا داده های پی ام آی آلمان و اروپا، یورو تقویت بشه و فشار بیشتر روی دلار بیاد، ما میتونیم در نهایت تصمیم بگیریم که امروز نوسانات زیادی که داریم، طلا صعودی تره و حالا دلار یکم تضعیف میشه و نزولی تره. پس این شد یه کلیات درباره اخبار فارکس که یه اشاره خوب بود بهش داشته باشیم. دیگه فکر نکنم چیزی مونده باشه از اخبار. من برم چارت تکنیکالش رو نگاه کنم ببینم طلا چه جهتی داره که ببینیم امروز واقعا سودی میشه یا نه. چارت تکنیکالی طلا ADX حجم نداره، چینش و گارد خطوطمون سودیه، شیب خطوط نداریم، فلتن، چه اسپن آ چه اسپن بی چه تنکان چه کیجن فلت هستن، پس ما یه شیبی ها اینجا نداریم. فاصله بین کندلا و 6393 زیاد شده، یه گپی بین تنکان و کیجنسن افتاده، این گپ توسط کندلا یه بار پر شده، ریجکت شده رفتن بالا. الان کندلا تو این گپ قرار گرفتن، یه بار اومده کندلا ردش کنه بره بالا ولی نتونسته، فعلا زیر تنکان مونده. دو تا جهت میتونه بهمون بده. یک، من اول اینو آپدیت کنم که این کف هفتگیمون بود و اینجا هم بیاد بالاتر اینجا قرار بگیره. ما اومدیم بالاترین سقف هفتگیمون شادو زدیم برگشتیم، الان کف هفتگیمون هستیم. این دو تا داده میتونه بهمون بده توی حالا هفتگی. یکی این که ما از تنکانسن که اینجاست ریجکت بشیم و بخوایم رو به پایین حرکت کنیم تا کف ماهیانه اینجاها بریم توی نوسان بدیم. دو، نه اینجا رو بشکنیم این سقفو و رو به بالا بخوایم حرکت داشته باشیم. این دو تا داده ای که بهم میده. فعلا ما تو اصلاح زمانی قرار دادیم 63.93 در رو به بالا حرکت میکنه. خب یه پوینت مثبتی میتونه داشته باشه واسه ما زمانی که کندلا ببینم یه نمونه میتونم پیدا کنم که کندلا وایساد اینجا، مثلا کندلا وایسادن 63 رو به بالای حرکتی داشته، اینجا 63 رو به بالا حرکت داشتن، کندلا رو به بالا حرکتشون رو پیدا کردن، پس این میتونه مثبت باشه، روند سودی ما رو تایید کنه. پس اینم از هفتگیش که اینجا ما داریم میبینیم اگه این اتفاق بیفته سودی میشیم که الان داره این اتفاق میفته، پس انتظار سود میتونیم داشته باشیم، تارگت های بالاتر رو ببینیم. ما داده قبلی نداریم روی طلا، اگه ببینید ما بالاترین حدش هستیم حداقل. اینجا اگه ببینید اینجاها داده داشتیم، حداقل اینجا دیگه نداریم داده، پس تارگت بالاترمون رو باید نسبت به حال در نظر بگیریم. واسه همینه که من مثلا تارگت بالاتر نمیدم، لول تارگت میدم، اینجاها رو تارگت میدم که چیزی نداریم. تایم روزانش ما همچنان داخل ابریم، گپ بین 63 پر نشده، کراس سعودی تنکان و کیجن رو داریم میبینیم، کندلا وارد این گپه شدن. اینجا دیگه باید حداقلی تا اینجا اصلا ببینم چقدره، تا 8 روز دیگه 7 روز دیگه ما فرصت داریم که اینجا رو بشکنیم. اگه نشکنیم ما اتفاقات بد میفته و مثلا میتونیم بریم تو اینجا بعد ریزش شیم که کلا اتفاق بدی، مگر اینکه تا قبلش ما سعودی بشیم بریم رو به بالا، حالا یا رو به بالا بشکنیم بریم یا رو به پایین بشکنیم بریم مثلا رو به پایین، چون ابر نشکستیم پس فیکی در نظر نمیگیریم فعلا، مگر اینکه حالا یه طرفی بشکنیم که بعدا مثلا بخوایم فیکش در نظر بگیریم، حالا مثلا رو به بالا بشکنیم از ابر قرمز رد شیم یا نه بالعکسش. چیزی که مثلا من میتونم نسبت بهش ببینم اینجوری است که ما میتونیم اینجا رو بشکنیم، واسه پولبک بیایم اینجاهای پولبکی داشته باشیم چون فعلیت اسپن بی هم هست، یکم حالا شادو زنی کنیم یا بالاتر بیایم یا فیکش کنیم یا هر اتفاق دیگه بیایم اینجاها و بعداً به پایین حرکت داشته باشیم تا لول پایین‌ترمون که کلی لول داریم. یکیش اینجا میتونه باشه خط زرد ما، یکیش اینجا میتونه باشه، یکیش اینجا میتونه باشه که پر کنیم. کلی لول پایین‌تر داریم که بخوایم در نظر بگیریم. فعلا توی روزانه ما چون توی ابریمون داده آنچنانی نداره، زد و نقیضه، کف ترازو بعد بذاریم ببینیم مثلا فشار نزول بیشتر یا فشار صعود که دیگه خودتون تصمیم گیری کنید. من بهتون میگم که خودتون دیگه در نظر بگیرید. اینجا اومدیم تحلیل ببینیم نه اینکه سیگنال بدیم، چون استراتژی با هم متفاوته، روحیات با هم متفاوته. جایی که ممکنه من پوزیشن باز کنم واسه من خوب باشه واسه شما مناسب نباشه، پس من تحلیلمو میذارم که شما ازش برخوردار باشید. توی 4 ساعته ما خوردیم به سقف هفتگی که مثلا اینجا سقف تشکیل دادیم، اینجا بوده که ما یکم بالاترش رفتیم، اینجا برخورد داشتیم ریجکت شدیم، داریم به پایین میرسیم، خوردیم تقریبا داریم میرسیم به کف هفتگی، یعنی یه سقف و کفو ما تو این بازه زمانی تست کردیم. دید کلیمون نسبت بهش دید سودی هست. چرا سودی؟ چون اخبار سودی ADX حجم سودی داره، توی این روند نزولی کندلای سبز و قرمز کوچیک‌تر شدن،
ابرمون نازکه، میتونیم اینجا راحت بیایم ردش کنیم، بیایم بشکنیمش. تحلیل زمانیمون داریم بهشون میرسیم. فعلا باید صبر کنیم تا ببینیم میتونه چه حرکتی بزنه. تنکان کیجن کراس انجام دادن، 63 کراسی انجام ندادن. اسپن آبی فلت شدن ولی خب دهانشون کوچیک شده، ثبات روندی نداریم فعلا. داخل این باکس هم اومدیم. این باکس خودش هم یه جای نوسانی هست که توی یک روزه هم نوسانو ما داریم میبینیم. 2 ساعته بخوایم ببینیم، 2 ساعته 63 داره رو به بالا میره. این دو تا دید کلی میتونه به من بده. بالا رفتن 63 یا کندلا رو به سمتش میکشونه، یا اینکه دوباره با شیب قوی تر رو به پایین حرکت کنه و کندلا رو به پایین هولشون بده. این دو تا دیدی که میتونیم داشته باشیم. اسپن آ رو به پایین یه دید نزولی آروم یا میتونه به من بده. اسپن بی تقریبا فلته. اینجا هم کراس انجام نشده، این داره رو بالا میره که هیچی. فاصله بین تنکان و کیجن رو میبینیم. جا موندن کیجنسن توی ابر رو داریم میبینیم. یه شکارچی میتونه اینجا اتفاق بیفته، اینجا رو رد کنه ما نزولی میشیم. اینجا دیده نزولی هم میتونه بهمون بده. لول برم روشن کنم واسهتون. لول تا دیده نزولیمون رو و سومیش کجاست؟ اینم از این اینجا و اینجا هم آره سمون. خب لول بندی هم کردیم پیوت پوینت واسهتون. اینجا دیدی که بهمون میتونه بده توی یک ساعته. شکارچی اینجا اتفاق افتاده. جاموندگی کیجن رو اینجا ما داریم میبینیم. فاصله بین 63 و کندلا رو داریم میبینیم. 63 منظورمه. اینجا تا اینجا میتونه پول بک بزنه بعداً برگرده. میتونه نه حرکت سودیش داشته باشه، اینجاها پول بک بزنه برگرده، یا مثلا بیاد نوسان سودیش شروع کنه بخواد حرکت سودی انجام بده واسه ما. فعلا یه بالایی رو حداقل توی چارت دارم میبینم نسبت بهش، ولی تا زمانی که نشکسته، یعنی هیچ طرفی رو نشکسته، دید سودی نمیتونن نسبت بهش بگیرن. واسه نزول ریسکی اینجا اوکیه، یعنی ریسکی که دیگه بازار ریسکش داره. از اینجا مثلا گرفت تا این کف، منظورم از ریسک اینه، مگر اینکه بخوای صبر کنی بعد از اینکه این کف شکسته شد. این واسه نزولش. واسه صعودش هم بعد از اینجا من یه تارگتی بذارم بریم تا این پایین‌تر. اینجا کراس توی نیم ساعت انجام شده. فاصله بین 60 تا 93 کاملا واضحه، یه گپی افتاده. اینا خیلی زمان میبره که یکیشون بیاد اینجوری حرکت کنه، این یکی بیاد کراس انجام بدن، یا نه اینم باز بیاد پایین‌تر و بعد کندلا ردشون کنن و اینجا کراسی انجام بدن. من نقاشی میکنم، خط خطی میکنم دیگه، میخوام شماتیک کلیشو بهتون نشون بدم که کجاها میتونن کراس انجام بدن، کجا بازی کنن. فعلا همچین دیدی ها میتونه بهمون نیم ساعت بده که ما یه سودی ها میتونیم داشته باشیم. با رد کردن اینجاها تقریبا همین سقفه، بهترین جا همین سقف است. من اینا میذارم اینجا ولی بهترین جا همین سقف است. یا ریسکیش میشه مثلا اینجا، سقفم رد نکنیم، اینجا هم میشه، اینجا هم اوکیه واسه رد کردنش. حجم همراه بود، حمایت خطوط همراه بود، همه چی همراه بود. پوزیشنتون رو میتونید باز کنید تا تارگت های رد کردن این باکس تا اینجا یا تارگت های بالاتر میتونید داشته باشید. این از طلا. دلار هم یه نگاهی بندازیم. دلار دیده نزولیشو داره تقریبا میده. اینجاها بخوایم این سقف رو آپدیت کنیم، بیاد اینجا، اینم بیاد اینجا. جاموندگی 63 93 کیجن رو توی اب میبینیم. فاصله تنکان و کندلا رو داریم میبینیم. اینجا یا باید بیاد بخوره اینجا، یه مثلا حمایت رو به بالا بره، یا نه اصلا حمایت نشه بیاد رو به پایین، لول پایین تر رو ببینه. جاموندگی هست. فشار آروم آروم داره زیاد میشه، خیلی ضعیف این رونده قدرتش روزانه. اینجا خوردیم یه حمایتی ها شدیم، اینجا با دیوونم، آره اینجا که خوردیم یه حمایتی ها شدیم، رو به بالا داریم حرکت میکنیم. فاصله بین خطوط 60 93 زیاد شده، بین ابرم زیاد شده. اصلاح زمانی میتونه تا اینجا اتفاق بیفته، بعدن رو به بالا حرکت کنه. یه کراس نزولی انجام دادن. فلت 60 93 رو داریم میبینیم. اسپن آ سعودی، اسپن بی با شیب ملایم سعودی، دهانش بزرگ شده، ثبات روند رو داریم. همچنان قدرت روندم یه جورایی داریم میبینیم، ولی توی ADX نداریم قدرت روند رو.
کراس هم که نزولیه ولی کندلا هنوز بالان، از اینجا ریجکت دارن میشن. مثل اینکه حمایتشن رو بالا میتونیم تارگت بدیم، مثلا اینجوری اگه حمایت کندلا بالاش ببنده اینجاها مثلا با یه همچین تارگتی میتونیم یه پوزیشنی رو باز کنیم. حالا این توی روزانه است، خب بالاخره باید لول بهتر رو پیدا کنیم توی پایین‌تر، ولی همچین دید کلی داریم نسبت بهش. و واسه 4 ساعته خب خیلی 4 ساعته بهتری میتونه بهم بده. حجم نداریم، کلاس 6093 انجام نشده تا اینجا فرصت انجام بشه، وگرنه دیگه این کلاس اعتباری نداره. روند سودی که شروع شده کلاس تنکنو کی جنم برقرار بوده، یه گپی افتاده، کندلا میتونن از اینجا حمایت شن، از کیجن رو بالا حرکت کنن، نه بخوام بشکنن میتونن ابرو بشکنن، اینجا رو به پایین حرکت داشته باشیم. واسه یه شورت این لول پیوت پوینت رو میارم پایین‌تر تا اینا اوکی کنم. اینجا اوکیه، اینجا اوکیه واسه شورت. واسه لانگ هم بعد از همینجا اوکیه چون نشکستیمش که بخوایم حرکت سودی داشته باشیم. تو 5 دقیقه میگم چندین بارم تو حالا تحلیل قدیم بهتون گفتم من خودم 5 دقیقه ترید نمی‌کنم، واسه همین سعی می‌کنم کمتر سیگنال 5 دقیقه بهتون بدم، مگر اینکه 15 دقیقه ورود درستابی بهم نده. یعنی اگه واقعا 15 دقیقه ورود بهم نده مجبورا میرم 5 دقیقه، ولی ترجیح هم تایم بالاتره. اینکه کدوم تایم درسته دیگه به خود هر شخص بستگی داره. من نمیدونم مثلا کدوم تایم درسته، چون نسبت به روحیات و حالا چیزی که هر شخص داره. اینم شد تارگت های پیوت پوینتیمون. خاموشم بکنم که راحت‌تر بتونید ببینید. خب واسه 15 دقیقه فعلا واسه دلار ما دید نزولی داریم. اینجا کلاس سودی انجام شده که خوب اعتباری واسمون نداره. فلت اسپن بی، فلت اسپن آ، اینجا ریسکی ترشه واسه باز کردن پوزیشن دیگه با خودتون. اینجا یه لول ریسکی ترشه. شیب رو به پایین بردارن که راسه انجام بشه. ADX داره حجمش هم میخوره، فاصله همه چی اوکیه. ما میتونیم واسه نزولش اقدام کنیم. شرایط هم که واسه دلار نزول نشون میداد. پس این شد کلیات ایندکس دلار و طلا. امیدوارم این تحلیل واسه مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگه نظری انتقادی چیز دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگه میخواین کوین کریپتویی واسهتون بررسی کنم حتما توی کامنت بنویسین که این بوران رو از دست ندید و سرمایه‌گذاری روش داشته باشین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون اومد میتونین دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.